خب بریم مغازه ناسازی کامون بود. فکر امروز مغازه باشه. سلام علیکم. یالا. والا ما داریم سماور درست میکنیم، یعنی دولتشون میکنیم، ای کار میکنم. الان چیکار داریم؟ سماوره چیکار والا داریم؟ سماور خراب شده بود، درستش کردم. پراش در نیا اینطور که میشه دیگه. اون رو چی بود زدیم بهش؟ جان؟ چی بود بهش زدیم؟ این میگن تیزاب. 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 اینم این نمکه. نمکه برای لحم کردن. میخرم برای فروش، میفروشم اینطور. خرید و فروش هم میکنه. اینقدر زحمت کشیدیم تا رسیدیم به این موضوع، به این وضعیت. از ابدا رفتیم، میشه رفتیم. اینجا عمل رفتیم. عمل اینا ابدا میخوایم خاموش کنیم؟ آره. من رفتم پرویه که ابدا کار دیگه میکردم. رفتم دکونش گفتم بابا من میخوام بیام پالو شما کار کنم. گفت باشه آقا شما میتونی پالو من کار کنی؟ گفتم بله میتونم کار کنم پالو تو. 15 روز رفتم پالوش کار کردم. رفقام گفتم بابا اینا پول میخوره، پول کار میکنه میخوردش. آره پول نمیداد شاگردی وقت پول نمیدادن به شاگرد. بله بعد کار یاد میدن. اما کار میگو باید بیای کار کنی یاد بگیری. دیگه ما همه جا رفتیم، زحمتش زیاد فراوان کشیدیم. این شهرستان لحم سازی و از ابدا یاد گرفتم. آقای محمدیان زندگی قبلا راحت تر بودی الان راحته؟ والا اگر دروغ نگم والله قسم قبلا قدیم بهتر بود. آره. كري أخوة بخير بيه كساك دايما ماني عزيز خوايا رجي وهاور سرواجا دايا شوي فايز خابا وهربه خواك شوكي ورانين دايدلي عالم شاول كساك دايدلي من غامقين قربانت باشین خواهش. آقا خدا قوت سلام. سلام علیکم، خوش خسته اومدید. نباشید. قربون سلامت باشید، در خدمتیم. یالا. آقای قاسمی. بله در خدمتم. آقای پرمایه. دوستان از شورای روستا هستن. بریم تو روستای چرخی بزنیم. بفرما در خدمتیم. اینجا اصل ترمینال روستاست. اسم روستا کجاست؟ گلین. گلین. بله. گلین در کجا واقع شده؟ در 45 کیلومتری شهرستان سنندج قرار گرفته. سنندج. بله. این هم سنگفرش روستامونه. یعنی به طرف روستا حرکت میکنیم. الان ما در واقع داخل روستا هستیم دیگه. اول روستاییم. اول روستاییم. گلین آقای پرمایه گلین یعنی چی؟ گلین به زمان فارسی زبان خودی میشه دست جمعی. دور هم جمع شدن. گل و همیاری. معنی با هم بودن و جمع بودن. لغتا معنی گلین در اصل کلمه ترکیه، در اصل
عروسه. آها. چرا یعنی ترکی وقت اینجا جمعیت ترک داریم مگه؟ نه. آها. این میگی واژه ترکیه؟ بله. جالبه. آره. بفهمی. سلام. سلام خوبی؟ احوال شما؟ سلامت باشی قربانم. خسته نباشی. سلامت باشی قربانم. چه خبر؟ خوبی؟ کیز اومده نام شما آقای؟ آقای محمد تنایی. آقای تنها چرا آقا تنهایی آقای تنهایی؟ نه بابا تنها چیه؟ فامیلش تنهاییه. شما ماشاءالله. سلامت باشی. شما خوبید خانم؟ حال شما خوبه؟ خدا قوت و قول بخیر. بفهمید. بعد روستا بافت سنتیشو فکر کنم بیشتر حفظ کرده. حفظ شده بله بله. آره؟ بله حفظ شده. ولی ساخت و سازایی هم میشه. میشه ولی تقریبا با کاگل و اینا پوشش میدیم خودمون. شما الگوی مشخصی دارید برای ساخت و ساز که مثلا آقا اگه بخوای بسازی بله. اینو رعایت کنید بله، اینو رعایت بله، کنید که روستا اون چیزی بله بافتش شکلش کاملا حفظ شده. تا حالا حفظ شده. موسوی جان یه چشمه قدیمی داریم اینجا. خب قدیمه. خب قبلا که اینجا اولین روستا رو بناگذاری کردن مثلا آب به خاطر همین دو تا چشمه بوده همینجا دو تا بناگذاری چشمه کردن. که اینجا بودن اینجا بودیم. میتونیم بریم آره، ببینیم؟ بریم اونجا ببینیم. خب بله بفهمید بسیار عالی. خاطر دو تا چشمه بسیار. روستا رو بناگذاری کردن. یعنی دور این چشمه روستا بنا شد. این چشمه الان مثلا لوله کشی آبینا هست ولی اون موقع اصلا لوله کشی اینا نبود. همیشه آبی هست در میاد. بله بله. الان اینجا که رد میشیم این روستا این مدرسه روستامونه دوره اول. آره دانشگاه این نانوایی امروز جمعه بعد از ظهر تعطیله. تا چه مقطعی داره؟ ما نانوایی فقط سه‌شنبه تعطیله. مدرسه در شنبه در چهارشنبه در مقطع قبلا دبیرستان داشتیم ولی الان 2-3 سال جمعیت کم شده رفتن شهر فقط در راهنمایی داریم. در راهنمایی داریم. چه این مغازه‌های کوچولو این قبلا مغازه قدیمی بود اینجا ما سالهای 70 69 اینجا خرید می‌کردیم. مغازه اولین مغازه بود اینا. اولین مغازه بود. آره. چه آقا؟ زیبام هست روستا آقا. بله. اینا درختای چیه؟ این گردوه. گردو چطور بوده یوسف؟ الحمدلله خوب بود. بله. خب همین چشمه منظورت داره؟ جان همین چشمه. همین چشمه آره. هنوزم آب میاد. هنوزم آب داره آره. این نصفش هم میره برای کشاورزا الان. اون موقع اینطوری نبود. اون موقع یه سنتی بود. الان اینو گذاشتن کسی بیاد آب بخوره بقیه‌اش میره برای کشاورزی. روستای گلین حالا که نگاهش کنی به طور پلکانی درست ساخته شده. از هر طرف که نگاه کنی پلکانی درست شده. همش هم اکثریتش با چوب و خاک درست شدن. یعنی کاگل. سقف خونه ها حیاتمون خونه قبلی. آره آره. کلاً با دار و به قول خودمون داریه سقفش. دیواراش هم کاگلیه. کاگلی. بله. یعنی سنگ و چوب و تخت روش تخت است. اکثر تختن آره، شاید گلی. گلی. اینجا که رد میشیم این دیگه روستا قبلا اینجا احوال شما؟ شما خوبی؟ سلامتی انشالله. آقای؟ آقای هوشیار ملکی ملکیه. یکی از کشاورزان خوبمونه. آقای خیلی خوبیه همسایه عزیز ماست. آقای ولی که سر باغ رفتی یا اومدی؟ الان میخواد به سر باغ نماز جمعه الان میخوام برم دوباره سر سر باغ. یه باغی هم بریم ببینیم. میریم نزدیک باشه حالا زیاد سریع شب نکنیم. هر وقت دلت خواست بریم. بسیار عالی. بفرمایید خدا زنده قربان. باشی ممنونم خدا اینجا تو روستا که اومدیم الان وسط روستاست. اولین که بنا شده بناگذار این قسمت بوده. این قسمت روستا. اسم پایین روستا. پایین روستا. قدیمی تره. به خاطر همین چشمه ها که بودن نزدیک بودن اینطوری بنا شده این وسطش. اونایی که نزدیک آب بودن. آره. آره. مثلا الان لوله کشی نشدن دیگه روستا وسط پیدا کرده و
از این طرف از اون طرف از همه جا بیشتر شده روستا جمعیتش. آره بافتش هم اونجوری مونده، بافتش هم قشنگه. اینجا دره بوده این قسمت رو، الان شده جاده. قبلا دره بوده مثل اینا، الان جاده درست کردن دا بالا میخواد بره بالا. درست کردیم، سرشو پوشوندیم که مردم راحت تردد کنن. وسیله نقلیه میارن. سلام آقای مهندس. سلام خیر. آقای مهندس سلامت علی. حالا باشن. از کجا میشه؟ اینا مهمون من از 11 از تهران اومده. آره اینا امروز از تهران اومدن. از همه جا ایران از خارج هم میان روستای گلین. اونم گردشگریه. آره اینم هست. 11 تا اقامتگاه هم داریم. این قبلا اینو که نگاه میکنی کتابخانه مسلم جلال زاده، قبلا این که گفتم آب مردم از اینجا حوض بوده. قدیم ما اینجا می اومدن برای حمامینا اینجا داریم، ولی الان کتابخونه است. الان شده کتابخونه. آفرین کتابخونه هم باز. آره کتابخونه، 3 تا کتابخونه داریم. آره مسجد هم یکی داره. این 2 تا یکی هم شخصی که خانم اسم یادم رفت از تهران اومده، اون چند تا قدم خیریان. خانم قدم خیریان. اینا شیرن، عوضشون میکنن برای فروش. برای فروش. آره برای فروش. اگر مشتری بیاد پیشون بدم. اینا شیرن، تمام کن. من همه چیزهای اینا دارم، من که وقتی لولتشون میکنم مشتری میارم پایین، میبرمشون برای خونه بابا، این کار انجام میدن. مردم با هم صمیمیتر بودن. مردم رعایت میکردن، مردم اینقدر ناراحت نبودن. الان مردم بله نه درست میفهمید. بله الان تماشا کن. من نمیگم مثلا خدا نخواسته یه چیزی بگم که مثلا شما ناراحت بشید. نه خواهش ولی می‌کنم. الان نه من ناراحت نمیشم هر چی. الان مثلا وقتی برنج یاران و چیزی که این کردن، مثلا بدانه یکی دونه برنج و 400 500 تومان. یک دانه برنج، یک گونی 10 کیلویی برنج 2 میلیون و 200,000 تومان. بله بله متوجهم. و هزینه گران شده دیگه. هیچ یعنی الان هر دائم بس هم بابک 200 میلیون داشته باشه باور کن. آقای محمدی شما چون تجربه کردین من دارم میگم، یا قدیمی‌ها معمولا قدیم یارو دیگه فکر فرداش نبود، اینقدر خیالش راحت بود، فکر جمع کردن این که آقا فردا حالا من چیکار کنم، ولی امروز میخواد تا فردا. یعنی این باز دنبال انبار کردن و دنبال مخفی کردن و تو پستو گذاشتن نبود. نه. ولی الان کلی آدم ذخیره میکنه، باز عقبه. الان خودم مثلا میرم دوبون، اگر من میخوام دو تا برنج بخرم، 2 تا روغن بخرم، 2 تا مثلا این چیزا مثلا بخرم، دیگه من نمیتونم برم رو ترمینال بیارم و یا برم شهر بیارم. جمع میکنم خونه با خودم و خانم. بله. بس هم الحمدلله شکر به خدا از شهر کار میکنن. با خدا قسم پی روز اومدن باخ پالو من اول با پدر به خدا قسم ما هر کاری میکنیم که با خرج نمیرسیم. خرج گران شده. بله. خودتون میدونید. بله. بریم بازارین که خب. بله میدونم. ما هم سال کوتا کردن چختی کرده. در روستا شاید 150 سال 200 سال بیشتره. بابا بیشتره. ما یادمون نمیاد ولی فکر کنم 500 600 سال خدمت داره. آره خدمت داره، خیلی خدمت داره. شاید هم بیشتر. نه شاید هم بیشتر. ما نمیدونیم دقیق چون ما نپرسیدیم. به این شکل و به این چیز حتما خدمتش بالای 400 سال بیشتره، شاید بیشتر هم باشه. بله. این هم یکی از دالانه روستا. بالاتر هم یکی دالان بزرگ هم داریم. حالا میریم میبینیم. بله. اینه که مشاهده میکنید یکی از دالان‌های روستا. بله دالان میگیم به زبان محلی خودمون. صابات هم بله. مسقف. بله. آره. اینا هم از هم مسائل قدیمی درست میشه. آره نگاه کن. از چوب و دار و کاغذ. این راه اصلی روستاست.
چوب چی؟ چنار چنار. اغلب از چوب چنار استفاده میکنیم ما، کمتر از چوب های دیگه، چون چنار هم به خاطر این هم الان کوچه است دیگه. بله. این کوچه است. بله جالب. کوچه میخوره میره خیلی بالا. جالبه. آره این دیگه بنبسته، میره بالا این بنبست هم میشه. سقفش پوشیده است. آره دا اونجا اون سقفش مسیر پوشیده. در روشنایی که دیده میشه سقفش پوشیده شده. تابستون خوب بود دیگه آدم خانه میشد. تابستون مثل کلر از اون طرفات میاد، از این طرفات میاد. اینجا بریم این قسمت هم بالا که دوستان مشخص تره. بیا اینجا ما یه چراغسازی داشتیم قبلا، چراغا رو چراغ انگلیسی و اینا اینجا درست تعمیرش میکرد، میکرد. بله تعمیر میکرد. فانوس و اینا تعمیر میکرد. این مغازش بود، یه مغازش غازه استاد مولود مشهور بود دیگه. که چراغای ما خراب میشد، قبلا گاز و برق و اینا نبود، این تعمیر آره. میکرد. ما الان سقف یکی خونه است. آره صفحه خونه است. یادم مصطفی صبح. اینجا اینم میشه نمای روستا رو، نمای روستا رو از خوب باغات گلینه. بله. اینم مسجد جامع است که نگاه میکنید که گفتیم چند سال خدمت داره. آره این روستا چقدر جمعیت داره؟ چند تا؟ نه تقریبا 1300 نفر جمعیت داریم. 1300 جمعیت ساکن هست. بله، ساکنه، ساکن، بله. فصلی هم زیاد داریم. فصلی هم شاید 1000 نفر بشن. قبلا سال 65 میگفتن 3000 خورده 4000 خورده جمعیت جمعیت داشته. داشته، ولی به خاطر مشکلات اینا اکثر میگفتن شهر. بله، ما تو ماجرا. تهران الان ساکن داریم، همه بوشهر، شهر اغلب اصفهان، شهرها بندر ساکن دارن، عباس. بله. دیگه حتی- ماجراتی شناب آه. ناپذیر آره. بود. به خاطر همین نمیشه جلوشو گرفت. اصلا به هیچ وجه. رفتن به خاطر ما مشکل اصلیمون کمابیه. اگر آب داشته باشیم هم آب مردم آشامیدنی هم مهاجرت آب کمتر داریم. شاوزیمون کمه. بعدش هم به خاطر بزرگی روستا 3 تا مسجد داره. هر محله یه مسجد به خصوص برای خودش پس بنا. بنابراین 3 تا محله داره. بله بله 3 سه تا محله. محله داریم. آواز باش بی. باش آواز بیان سلام. هذا منظره في ظريفه والله. هر ردیفی با یه مسیری از هم دیگه بله جدا میشه. بله به هم دیگه مسیرشون جدن. بله آره حالا هم که داریم حرکت میکنیم به طرف همون خونه کفاشه بریم. این مغازه از کفاشیاره. نمیدونم چی بگم. آره بله میباخ و تعمیر میکنه. تعمیر میکنه. اغلب تعمیری. من نیم دکانم. ای نمیدونم ماما خوای بودیم ما رو. نزن. ماما خبر. این داره گردو میشکنه. یا آقا مغازه داره بریم پیش ببینیم چیکار میکنه. بیا اجازه هست؟ یا الله. حسنی خوشنی؟ خدا قربان. فارسی قصه کرده. آقای موسوی عزیز از تهران اومده فیلم روستامون بگیره برای تبلیغ. حالا گردو امسال بعض مسیرها حاجی خوب نیست. بخاطر کمابی آره. آره کمابی و گرمای زیاد به گردو ناسازه. گرما به گردو ناسازه. هوای خنک میخواد. هوا اصلا کلا همه ایران گرم. نه امسال آره کلا امسال یک کمی هوا گرم بود. این نمونه خوبه. این مال سرسیره. این مال گرمسیره. گرمسی. آره الان گردوی خود روستا کدومه؟ گردوی خود روستا دوتا مال روستا. آه دو تا مال روستا. آره روستا به بالا مغزش خوبه. روستا به پایین مغزش همینه سیاس. اینه یعنی تاثیر داره. آره دیگه اینه سیاه میشه بله. آره دیگه سیاه میشه. انشالله که برکت باشه. حاج جان بفرمایید تو سلامت خدا. باشید. بفرمایید چه جالب این مغازه ها شما معمولا تو مغازه همه چی دارید دیگه، از کفش و از چیز و همه. والا خب روستا همینه باید همه چی داشته باشیم. خوب اتفاقا آقا آبادی. روستا همینه.
دبر ما برم خواهش میکنیم از رو خیلی باید چودانی برم شما تو مغازه هستی؟ نه همسایه است. فیلم ده حماساتی گرین کاخفاری خومو فیلم ده هوایی گرین چه خبره؟ باشه بانشا باش. این مغازه کفاش است. الان میخوایم بریم مغازه کفاشی آقای گفتاری محمد گفتاری. ایشون هم آقای گفتاری هستن؟ بله ایشون هم آقای گفتاری. آقای گفتاری یالا یالا سلام. صداشون نمیاد. سر برن تو. اشکال نداره، ما ایشون تو تهران باور میشه دنباله. از این چرخی‌ها بودم که یه دو تا چیز بزنید تو تهران مثلا تعطیل بود پیدا نشد. این شما تنها کفاشی اینجا هستین دیگه، باید خوب باشه دیگه. خوبه دیگه. آقای گفتاری به جز کفاشی هم گهواره محلی سنتی درست میکنه. این گهواره محلی هنوز این گهواره سنتی ها درست میکنن؟ درست میکنن. بعضی هم میبرن شهر تو باغ‌ها همه جا استفاده ازش میکنن. آره جالبه، با گونی و تناب و با چوب و دیگه این مسائلشه. ما اینا چوبا رو میاره و گونی و از چرخش هم جالبه. چرخ قدیمیه ولی اینا خدایی دوخت بهتری میزنن. یه دست راحت‌تر دوخت بهتر. آقای گفتاری یکم از روستا صحبت کن. قبلا شما همیشه ساکن اینجا بودین؟ همیشه. روستا قبلا بهتر بودی الان؟ حالا خوبه. الان خوبه. موقعی چی نبود. چی بود؟ امکانات کمتر. الان گاز و آب و برق هست روستا. شکر برای خدا همه چی هست. همه چی. انشالله که سلامت باشین. خودتون کار کشاورزی هم میکردین؟ قبلا نری الان دیگه با هم قطع شد. سلام. بازنشست شدین در واقع. نه آقای گفتاری گفتار رو با همه چی قبلا رفته تو راه یک سنگی بوده سنگو برداره، مثلا سنگ تو راه بوده. به خاطر همین سنگ رو پاش میفته یه پاش از دست داده. این دقای خدا این کارو کرده. بنده خدا هم خدا خیرت بده. این چون موقع با پیاده و با اسبینا میرفتن تو راه این سنگ اذیت گرفته بود. بله به خاطر همکاری مردم تنهایی رفته سنگو برداره یه پاش هم از دست میده. افتاده روش یه پاش هم از دست داده. انشالله که خیره، انشالله که سلامت باشین. مغازتون هم با مزه است. آقازی مغازه قدیمی ها و من میگم که این صمیمیته فکر میکنی بیشتر قدیم اون صمیمیتی برای چی بود؟ اینقدر مردم با هم صمیمی بودن برای چی بود؟ حالا خیلی هاشون هم نداشتن و همچین وضعام خوب نبود ولی خب خیلی با هم دیگه میرفتن میومدن، از اون شب نشینی میرفتن با هم دیگه رفت آمد میکردن. جای جوازه بچه ها جمع میشدن جای این مسجد میرفتیم شبانه میرفتیم پی میگن شمشره کلیه. خب یعنی چی؟ یعنی شبا میرفتیم شب نشینی همون شب نشینی میرفتیم مثلا این کار میکردیم. الان مثلا زمان قدیم مکینه اصلا پی میگن کارخانه آب گنم میبردم اینجا میحریدم میآوردم خونه دیگه نمیرفتم پالوی. بابا بگم بابا شما یه گونی آب به ما بده. همه مردم اینطور بود. اینطور جمع 2,070,000 تومان 70,000 میلیون نه 70,000 جمعیت هم آبادی اما بود. بریم داخل روستا یه لوازم خانگی هست. سمساری و لوازم خانگی. بریم اونجا هم داریم اونجا. اینم آقای سجادی یکی از بومگردی های روستا به اسم گلین هم زده. گلین. سلام علیکم. خسته نباشید. خوبی؟
آقای موسوی از تهران اومده. سلامتی بخیر بینی آقا من چامان گیان باشه بلاش باشه. شمشان مال ما میشم خونه آقای سجادی میگه هماهنگ شده بری اونجا. فرمایید مغازه سمساری آقای نعمت. سلام. خسته نباشید خوش اومدید. شما خوبه؟ اینه خرابی. نمای قشنگی دارید. سلامت باشین. اینجا میشینه روستا رو نگاه میکنه برای خودش. سمساریه در واقع. بله خیلی خوش اومدید. قربون شما. ماشاءالله روستا امکاناتی هم داره. انا بود دیگه کنه. حاجی بشینید اینجا. خوش دام است. میشه تو میشه میشیدم. واسه خوندن. نه بله. سالوگه. دنگیشو خوشه. دنگیش خوشه. خب بس آقا شد. آقا من کاری ندارم. الان میخوای بگی که تو از شهر اومدی امکانات داری فلان داری میگی اینطوری ولی خدایی همینجا نشستن و این نوار نگاه کرده به خدا آدم طول عمر بده طول عمر پیدا میکنه. والا بد نیست خوبه. یعنی قبول دارم باید شده. برسن به روستا باید امکانات بدن باید من معتقدم که به روستاها باید بیشتر امکانات بدن. من دیروز یکی از همروستایمون خواستم برم او روستا رسید بهم گفت اگه من باشم به جای هر حکومتی باشه هر کس بخواد از روستا کوچ کنه بره مستقیم یک تذکری بهش میدم میگم آقا بیا سر باغ و زندگی نمیای واگذار میکنم به من به یکی دیگه خدای نه اون منظورش آبادانی بله آبادانی روستا بود. بله مهاجر داشته باشین. خیلی اصلا مهاجر داریم ما. درست هم گفته. نعمت کریمیا در گلین. حکس معنی میشه معنی واقعا مسافر شو معروف سيتو كان تو هم اینجا سره؟ ها دي قال ماجو غريب بيولش ماجو غريب و جالب بود برای من گفتیم مردم چجوری خرید میکنن بحث پیش کشاورزن. بله اینجا فصلیه مثلا الان بدهیشون رو پرداخت میکنن دیگر میبرن تا موقع توت فرنگی یعنی باز یه سری جنس میبرن اجناس میبرن آره پولش میمونه موقعی که توت فرنگی توت فرنگی برج دو اون پرداخت میکنن میبرن تا موقع گردو این فصل دیگر یعنی اینجا توی پروسه زمانی اتفاق میفته. آره اینطوریه فصلی پرداخت اینطوری نیست که بگی آقا الان مثلا قیمت تغییر کرده فلان قیمت‌ها تغییر می‌کنه. نه اینجا اینطوری مثلا یکی بیاد بگی نباید چک بیایی نباید مثلا از خونه زنگ میزنه میگه بچه‌ها اومدن هر چی میخوابیشو بده یادداشتش کن اینطوریه هم دیگه میشناسن همون اثر آشنایی بودن و با هم دیگه میشناسن و همسایه واقعا اینطوری قشنگ‌تره آقا نعمت نیست مردم با هم دیگه صمیمی‌ترن. آره اینجا هم دیگه رو میشناسیم یکم دیر و زود میشه ولی سوخت و سوز نداره. خدا خیرتون بده همین هم که شما قبول میکنید از نشانه اخلاق خوب و خوبی از شما یک دو دیگه ممنونم خیلی خوش اومدید این طرفا انشالله راضی از یه روستا برین بیرون. این لباسی که الان تنتونه لباس کردیه. بله. بعد بعضی لباسا فرق میکنه ترش چجوریه این الان خاصه یا نه؟ ولا دیگه اینا لباس محلیه یکی آقا برزانم پوشیده اونم محلیه حالا هر کسی یه نوعی میگم این نوعا مشخص اسم داره؟ بله. مثلا چی میگن به این لباس؟ مثلا به این میگن هورامی زبون ما هورامیه. آره این لباس به این لباسای من میگن کردای عراقی. بله. دای قالگا قری واو اغنوکی برزابو دای فدای شاخو داو سرواگیاو دای هزار ترزابو دای پای زماوه
چون حکمک اینو دی برزه درخته کسی اکوم دی مبوسیه چو پیشکش تموم. دست شما در نکنه. بسیار دست خوش برنه. مردم روستای ما کوچ میکنن 6-7 ماه میرن تو باغ. الان یه نمونه اینه که از باغ اومدن از کوچ برگشتن. این گلو نمیدونم این بشکه برای نفت تابستونشون پاییز هوا سرده از بردن. اینم کجا آوردن ذخیره بعد اونجا چجوری با وسیله میرن یا نه با کلا با وسیله. کلا با ماشین میرن تو باغ. قبلا با با ماشین میرن. قبلا با اسبوینا کوچیشو میبردن تو باغ. حالا کلا شده وسیله. آره. چه کاگی بریمه. برای شما این ریحانه. ریحانه. پیگره بزن پوگره به منوال میزنیم. از اینجا بریم بالا از کوچه، از اونجا میایم پایین. این پلا مشخص بشه. روستامون پلکانی مشخص بشه که همش پلکانیه. کوچه هاش هم سخته. بعد اینو الان چجوری بودجهشو برای سنگفش چجوریه؟ کلا ما از این بنیاد مسکن و دهیاری و اینا برداری و فرمانداری همه با هم همکاری میکنن در این کار رو درست کنن. سلام آقا لایق. خوبی سلامتی؟ آقا لایق از شهر اومده پیش فامیلاش. برده مکان خلیج. من برده. از این نبید. هوا باشه سلامت شو. دست باجون. سلام علیکم. کاخالی شاطر این نانواست. آه زارعی. آره صبح بیشتر میریم نانوا پیشش. این دیگه پس کوچه های روستای گلینه. کوچه سنگفر شده، کوچه سنگفر نشده. اینو نگاه کن چه قدیمیه. این انگور سیاه است. خاصی چیز گرفتیم. ای والله. معمولا روی ساباته همش یه اتاق. آره همه یه اتاق گذاشتن زیرش هم راه. واسه عبور و مرور. نخواستیم. هاي محلی فرق لنا. حفرة حسنا بلو كاشنا ما عندهم. نه والله. بعد بویناش. این حمام کن اینجا؟ نه شانه خوزکی نکنه. ای. والله. كاشنا اللي عندهم حاجة. جالب سر داو یکی خیلی جالبه. ولی نور نداره نه؟ این قدیما حرف زدن یه گوزن کوهی اومده بود اینجا زمانهای قدیم. اینجا جای گوسفندی صاحب این گوسفنده اومده بوز کوهی رو در بهار پیش گوسفندای خودش نگه داشته. گفته بهار بیا برو دیگه ما کارت نداریم. بخاطر سرش نبرن بخورن جو موقع. اینو حرف خیلی هم میزنن. نگهداریش کرده بود در بهار. از گرسنگی اومده بود تو روستا. من این حرفو شنیدیم. آره کولانه. من دالانی بیجین. دال همه دالان گیشین دالان. اینم ورودیش بود. از اونجا اومده اینم ورودی اصلی. آره. اینم ته مقول دالان. این ترمینال اصلی که مردم از باغ و اینا میان اونجا مردم رو میبینی و باهاشون حرف میزنی و میتونی. بعد جالب شما میگین ترمینال؟ آره ما ترمینال میگیم. از اول هم گفتن ترمینال. همه شده تو مردم جمع میشن داره هماره. دیگه ما واقعا همینه دیگه
آره آره جمع جمع میشن میشن. اونجا. اکثریت غروب و صبح جمع میشن دیگه. الان موقع کار رفتن تو باغ، ولی الان تو باغ برمیگردن. بریم بریم. یاد بجا گینان کار برزن. سینه محتسم گینان پرش کردم والله اشکال. پرش کردم ماسه به نظرم سیمانش کرده بونه. نه مکیوره. آره این پایین دست روستاست. والله خاصی زنم اشتباه باتمان. الله. الان یه راه از میریم یه طرف است دلانه. فقط یه نفر میتونه عبور کنه. فقط یه نفر. واسه خدیم. سلام. راه ما مساوی باشید. خود بندی خد نمی‌کنم داد. سلام علیکم. سلام علیکم. دادا قربان. احوال شما؟ تشکر. حال شما خوبه ان شاء الله. سلامتی ان شاء الله. قربون شما. آخی بخیر باش. خدا قوت. کجا داشتی می‌بردی؟ اجمعین. کجا تشریف داشتی؟ من رفتم میلاد. یه خانم گفت برو. خرید کنم دیگه. کلم بیار. بله. گفتم چشم. به خانم‌ها باید بگی چشم. کلمی آورد. چشم نگی. ایمان پایین زنه. زنی که از خدا بترسه. نه زنه نمیخوام. نه دوباره بگو چی؟ زنی با ایمان بله. از ایمان بهتره. بهتره. آفرین. بله. زنی بی تمدن نمیخوام. نمیخوای. نمیخوام. المرأة الصالحة خير الدنيا والآخرة. نمیخوام. شما خوبید قربان؟ بالا دیگه بالا. حال شما خوبه ان سلامتی ان میگم تو این بالا بودن قشنگ همه جا رو زیر نظر دارین ها. خیلی خوبه. سلام. ما روی طبیعت میریم. طبیعت خدا درست کرده. آقای موسوی جانم. بینو خونه یه چای آشی سلامت باشین قربون شما. محبت دارین. حالشون خوبی؟ حال شما خوبه؟ حالا اینا رو گفتن راست گفتن یا نه؟ نه خانم هم تایید کرد. تمومه. نه عزیز جون من کمی یه بار نرفتم. یه بار نرفتم. خدایش میگه چون باید ببینیم. نمیشه همینجوری. نه انسان بشر دو نوعه. زن مرد مرد باید یک مهارت داشته آقا من فکر کردم می‌خواستی بگی زن یکی زن نمیشه به علای جوان رفتن زیر بار. علای جوان رفتن. نه باز به شما امیدواری بیشتره. جوونا خیلی نیست. قربونه. سلامت باشین. سلامت باشین. آجا خداحافظ شما. خداحافظ. جان بخون. خدا فرموده إن ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. یعنی چی؟ نمی‌فهمی؟ نه. میگه خدا من درست کردم زن و جامین من ذکر و انثى. آها این دالان یک نفر است. سلام. احوال شما؟ خوبین؟ حال خاصه؟ قربان بخیری بی. آها این یک نفر باید بیشتر رد نشه دیگه. یه طرف است. اگه یکی دیگه بیاد آشتی کنان هری. نه این آشتی کنان این غر کنانه. یکی بیاد یکی باید بره اول. دو نفر که با هم قهر بودن میومدن بعد با هم آشتی میکنن. باید آشتی میکنن دیگه. نمیدونم راه بسته میشه. خیلی باریکه. خب این مغازه آجموش ببین چی داره تو مغازه؟ مغازه رحمانی. آقای رحمانی مغازه چی دارین؟ مغازه چی؟ به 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 این سوپرمارکت های قدیمی. این یخچال های قدیمی و ترازو. سلامت بیا خدا. بازار رواج باشه انشالله. چند سال اینجا هستین؟ یان چند سال اینجا هستین؟ خودم. نه ما چون سال این چیه؟ چند سالی؟ 20 سال 30 سال. 20 سال. همیشه تو این روستا بودین؟ این قبلا آسیاب قدیمی بود اینجا. آسیاب گندم. مردم می اومدن اینجا گندم آسیاب میکردن. اون موقع از این آسیاب خودمون گندم داشتیم. این آسیاب میکرد. ولی الان شدم سوپرمارکت. سوپرمارکت. آره این قبلا آسیاب. خدا خیرت بده باز به مردم. آره والا آسیاب. خدا نگهدار شما. برو ما دانش تازه شدی پیرمرد هیچی نمیتونی بکنی. آره ما میگیم
بشین خونه تازه شدی پیرمرد کجا میری؟ به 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 اونجا رو میگه هیچ کسی پیرمردا رو نگاه نمیکنه کجا. صمیمیت قدیم وجود داره الان؟ نه چرا؟ ندارنده الان هشت مثلا کسی کار نمیکنن. اینا که یک کسی کار میکنن تو زمینشون تو باغشون جای گندم و جو و اینا ندارن، باید ببینم بخرن. یعنی روستا اون از حالت تولید کنندهش اومده بیرون دیگه تولید نمیکنه. حالا الان اینجا زمان قدیم مثلا 30 سال از برای اولا ما میرفتیم خونه خودمون گندم میکاریدیم، نخود میکاریدیم، مثلا کارا میکردیم. حالا دیگه نه. خب برگشتیم سر جا اولمون، ترمینال اصلی. سلام علیکم. خدا قوت. خسته نباشین. اون چیه دستشون؟ داربره. آها. بذار ببینم چه دستش فرق میکنه باشه دیگه. داربره. برای چی؟ برای کدوم شما؟ نه این دار بزنه پایین. این دار بزنه پایین. مثل همین داستای داستای شما ولی نه فرق بزنیش پایین. آره. سیبیلا رو ماشاءالله تابوندی و یه عکس خوشگل بگیریم از شما. اوکاتا. ها؟ دار بزنیم یا پایین. سلام. شما خوبی؟ و دوستمون رو باز دیدیم. حال شما خوبه؟ سلامت باشین ان شاء الله. ماشاءالله خوشتی برای مشتری. به به به. بله من اصلا دقیقاً دوباره خوشتی بود دارم میگم. یالله حال شما خوبه؟ خوبید ان شاء الله. سلامت ان شاء الله. خیلی ممنون. اینو الان چی بهش میگن این جلیقه که پوشیدین؟ این فرنگی. فرنگی؟ فرنگی. فرنگی. این معمولا از موی بز یا پشم گوسفند؟ مالی گوسفند. پشم گوسفند بافته میشه. این از هورامانت درست میکنه. هورامانت. دیگه الان فصل شده کم کم سرد میشه این کمر و اینا رو گرم میگیره. سلام علیکم. احوال شما؟ آقا دیگه بزرگان اینجا نشستن دیگه. بزرگان غروبا میان جمع میشینن دور هم. حال شما خوبه؟ پیرمردیم دیگه اراده خواهد. نه آقا شما بزرگوارید آقا. خوبی شما؟ سلامت باشید. خانه روستا بود. ما همه چی داریم. خفاخو گلو داریم، توت داریم، محلی آلو داریم، خلاص اینا داریم، همه چی داریم. آقا میگن کردان مهمون نوازن یعنی چی؟ یعنی باید امتحان کنی که مهمان نواز باشن. حالا امتحان هم میکنی؟ الکی که نمیشه همینجا بشینی. باید نه باید خلاصه پذیرایی کنن که معلوم باشه. عروسی اون موقع 3 روز توی روستا داشتیم، میرسیدن بچه ها خانما جدا، پسرم جدا میرسیدن. خلاصه 3 روز طول میکشید. 3 روز 2 روز مثلا بود، بیشترم یه هفته طول میکشید. اون موقع آب گوشت درست میکردن، خیلی عطر و اینا، خلاصه باصفا بود. یک گوسفند میکشتن، من نمیدونم یه گابی میکشتن برای عروسی. حالا دیگه شده این مرغ و برنج و اینا دیگر دوستی و قدیمی نموده براشون. خب میگفتیم بعد معمولا این مراسم رو مردم کمک میکردن برای اون صاحب مجلس که میخواست مثلا حالا فامیلای خودش کمک میکردن. برای چی؟ چرا نمیکنن؟ ما همکار بودیم همه. کمک میکردن. آره با هم کمک میکردن. حالا میطوره هم یادم. الان هم روستا میطوره. خیلی عالیه. ما دخول داشتم اینجا، یک خونه داشتم اینجا، کار میکردم، چای با مردم میدادم.
کارخونه چی؟ همین چای فروشی. چای خونه. چای فروشی. کارخونه جمع کردی؟ آره جمع کردم الان. ای بابا ما. کار کشاورزی هم داشتی؟ کار کشاورزی هم دارم. محلی شدی؟ تو محلی از نداریم ما. ما یه سوالی بگم تو باید جواب بدی. بله بفهم. تو بچه کجایی؟ من خودم اصلیتم گیلانی هستم. شما؟ گیلان. تو نم. قضیه که نه بی خواه بیگره. دست خوش به دست شما دارم. بگی بینم. برداشتم. بگی. گله‌های گوسفند هم برمیگردن از چرا. در زبان کردی به این گله‌های گوسفند میگن ران. اول صبح روز شنبه ببینیم آقای سجادی بله در خونش هم بازه. آقا سلام علیکم. خوبی آقای سجادی؟ صبح شما بخیر. خوبی انشالله. به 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 دست شما در نکنه. خوبی آقای سجادی چیکار می‌کردیم؟ به آقای سجادی ما خدمتشون هستیم. بسیار دوست داشتنی مهمون نواز. آقای سجادی این چیه گذاشتی آقای سجادی؟ این آب گوشته. آره آب گوشته. به آب گوشته. تو این فضای قدیمی آره. این بابام خریده. والا 500 تومن. 500 تومن. آره والا هنوزم دوست دارم. میره برای فکر کنم 40 سال پیش خریده دیگه. نه بابا بیشتره. برادرام بیش گفتم من به هیچ کسی نمیدم. خدا خدا. هم برای خودم برم دارم. نه خدا اینو به کسی نمیدم. گفتم میشه نه جنس دارم بله. من دوستش دارم. روسی هن درسته؟ روسی هن. اینو مورش نگاه کن. آره متوجه هستم بله. خب ما با خانه خدمت آقای سجادی هستیم تا بریم تو روستا ادامه ماجرا و اینم در واقع خانه زیبای آقای سجادی و اقامتگاهشون. از این پنجره ببینیم. آبی باشدی. آمد دی. سلام باشم. همه دیگه خلاقه چه سلام علیکم. سلام اول شما حال شما خوبه؟ سلام عزیزم. کاسش سلام کاک سجادی. کاسی یاشر گه. ما بچه دیار تانی بود نسا. خن مرد. لگاین. یا خاک من دالما گل با. صداتی علیه. بام گنه. دب شو بام نه مالو. اسلام گنه کاکی گه. باشی. نه اتنا لینا سهلی اما کمی دکان میشه.
اینجا مدرسه روستاست داره؟ بله مدرسه روستا. سلام. خوبی؟ دروازه بانی؟ آره دروازه بانه. چند تا گل خوردی؟ هیچی. هیچی؟ ای بابا. سلام. خسته نباشی. استاد رفته داخل موازج منتظر ما یاد مربی موازج باز کنه. خب این الان این مسیر باغه دیگه درسته؟ مسیر بله باغ. میخوایم بریم باغ. یه باغیه که خودش هم پیوند پسته زده. پسته؟ پسته بله تو روستای ما هم پسته هست. آفرین. میمان مردن پده. خوبی قبا حال شما خوبه؟ خدا قوت خسته نباشی. خوش اومدی. چیکار میکنین اینجا؟ والله اینجا کشاورزیم توی باغ کردیم. چی میکاری؟ والله باید گردو داریم. سماق داریم، نمی پسته مسته داریم. اینا. بعد باغا اینجا همشون در واقع شیب دارن دیگه. همه شیب داره. همه شیب داره. آره شیب داره اینجا. و سختی های خودشو داره. ها دیگه اول داره. بریم پایین ها. این الان چیه آقای صادقی؟ این کاجه. درخت کاجه. پیوند زده. آها، دیگه این نیاز زده. پیوند زده. این دیگه نیازی به آب زیاد نداره. چون خودش وحشیه. آب کم میخواد. بوته اصلی وحشیه دیگه آب نمیخواد آب زیاد. آقا من الان متوجه شدم که شما درخت وحشی خودرو رو آوردی که احتیاج به آب نداره. با پیوند و با حالا فتح فنونی خودت داشتی پیوند دادی درخت به اینجا رسیده و مثل همون که زمانی که وحشی بود احتیاج به آب نداره. درسته؟ نه. خب اینو باید الان شما ثبتش کنین. ثبتش کردین اصلا؟ نه والله اصلا رفتم جهاد میگن به من گفتن توی کردستان کاش نمیشه پس. یعنی خودت هم رفتی گفتی اونا میگن رفتم. خب بگی آقا قدم رنجی کنیم بیایم ببینید تو. خب گفتم رفیق داریم پای روستا. بله. پای صد. اونم گفتم رفتیم جهاد جواب ندادن. آقای صادقی این همین وحشیه پسته وحشیه است. بله خودم کاشته اینا. بله. الان شما پیوند زدی درسته؟ بله خودم کاشته. دقیقاً کجاست الان پیوند زدی؟ پیوندش اینا. پیوند زده اینجا. اینا پیوند. اینا پیوند. اینا پیونده و این پیوندیا 4-5 سال دیگه میگیره. بله والله. بار میده. بله. هم ده اردوان ندادم. اکبریا درشتن. درست. نه درست. بله. درست. رقم صادراتیه. درست. درود بر شرف ممنونم خوش اومدید که این کار کردی. ممنونم خوش اومدید. این باعث آبادی روستا باشه. بابا اینا باید یاد بگیرن. رفتم جهاد گفتن توی کردستان اصلا نمیشه کار کرد. چیه سماقه؟ آره. نگاش میکنی شربیت آب میشه. برو خدا. یکی برو بالا. کاش آقای موسوی جهاد کشاورزی حداقل اینقدر به خودش جرأت میداد میامد از مثل کشاورزی مثل صادقی تقدیر میکرد. خدا شاید طول یه سال نمیاد بپرس آقای صادقی چه کار کردی چه کار نکردی. اصلا خدا شاید کارایی که انجام داده جای تقدیر داره. تو ببین پستر چجوری پیوند زده اما این ون بوده. توی باغش نگاه کنی 70% باغش شده پسته. از اینجا روستا قشنگ. جهاد ماشو با کردستان نمو. سلام عمو. خوبی؟ از مدرسه اومدی یا دارتی میری مدرسه؟ از مدرسه داری میای؟ کلاس چندمی؟ آمادگی؟ آفرین. اسمت چیه؟ مهنا. چه اسم قشنگی مهنا.
سال دیگه میری کلاس 1. خدا به شما عزت و سلامتی بده، انشالله که برکت باشه. دست شما درد نکنه. قربون شما. آره دیگه الان اگر از اینجا بخوای بری شهر فقط کرایهش این پول میشه که ازت میگیره. بله. ولی خب این نما حالا جلو خدا آقای محمدی خوب درستش کرد یا نه؟ آره کارش حرف نداره. نه استاد کارش همینه. 50 سالیه این کارشه دیگه. کارش حرف نداره. ولی اگه یک کمی ارزون‌تر منصفانه تر حساب می‌کرد بهتره. دست شما درد نکنه. ان شاءالله که به خیری استفاده کنید. سلامت باشی. ممنون.